تاداسان یا مانتن پوز. این حرکت سمبولی برای ایستادن با استواری با شکوه یک کوه هستش. این حالت پایه ایستادنه. مرحله 1، با پاهای کنار هم بایستید. اگه سفتی کمر یا زانو دارین، کمی پاهاتون رو از هم فاصله بدید. مرحله 2، یه لحظه چشاتون رو ببندید و ذهن خودتون رو به کف پاهاتون بیارید. به آرومی روی انگشتای پا به سمت جلو و روی پاشنه ها به عقب تکون بخورید و جایی استراحت کنید که کاملا احساس تعادل میکنین. 3، وزن خودتون رو به صورت مساوی توی شست پا، گردی زیر شست پا، لبه بیرون پا و وسط پاشنه پا پخش کنید. توی این حالت میبینید که قوس داخلی پا کمی بلند میشه از زمین. مرحله 4، چشاتون رو باز کنید و به بی نهایت نگاه کنید. نگاهتون باید در راستای چشماتون باشه. مرحله 5، زانوهاتون رو کمی خم کنید تا پاها بیدار بشن. پاها رو به آرومی صاف کنید. زانوها رو مستقیما روی مچ پا و باسن رو مستقیما روی زانوها بیارید. مرحله 6، توجه خودتون رو به پایه ستون فقرات بیارید. مرحله 7، قسمت بالای رانهای جلویی رو کمی به عقب حرکت بدید. جایی که پاها به تنه میپیوندن و باز کنید. پوبیک بون یا استخوان شرمگاهی رو به سمت مرکز شکم بکشید تا قسمت پایین کمی بیرون بزنه. بعد این حرکت رو با قرار دادن کمی دنبالچه به سمت داخل متعادل کنید تا با سم به یه خط برگرده. مرحله 8، به آرومی قفسه سینه رو از شکم دور کنید و احساس کنید ستون فقرات از تاج سر به سمت بالا کشیده شده. اجازه بدید شونه ها نرم بشن و از گوش دور بشن و قسمت بالای سینه باز بشه. اجازه بدید بازوها تو کنار بدن شل قرار بگیرن و کف دستا به سمت رون پاها باشه. مرحله 9، چونه رو کمی به سمت گلو بکشید. اجازه بدید پشت گردن بلندتر بشه. گلو رو شل کنید. مرحله 10، از طریق پاهای خودتون محکم به زمین فشار بدید و متوجه جریان برابر و مخالف انرژی به سمت بالا از طریق ستون فقراتتون بشید. لحظه ای رو اینجا استراحت کنید و روی بدن خودتون متمرکز بشید.